سلام دوستای خوبم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که وقتی این ویدیو رو میبینید حال دلتون خوب باشه. ما امشب اومدیم به پارک آب و آتش تهران نزدیک به میدون ونک. اینجا نزدیک به عید نوروز خیلی حال و هوای جالب و قشنگی داره. گفتیم که یه دونه ویدیو بگیریم تا شما هم اینجا رو ببینید. الان هم که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم جمعه 3 مارس و ساعت هم تقریبا 10:30 شبه. اینجا گذر گردشگری آب و آتشه که دقیقاً تو خود این قسمت کناری خود پارک آب و آتشه. البته پل طبیعت هم دقیقاً نزدیک به اینجاه. اینجا کلی فروشگاه و رستوران هم داره. حالا میریم جلوتر رو میبینید و یه چیز جالبی هم داره، اینه که شما میتونید سوغاتی‌های خوشمزه جاهای مختلف ایران رو اینجا ببینید. امشب هم جشنواره آش اینجا داره برگزار میشه که خیلی جالبه که حتما بهتون نشون میدیم. من اینا رو توضیح میدم برای کسایی که نمیدونن. اینجا دارن آب انار و آب زرشک و آب نارنج و اینا رو میفروشن. بفرمایید شیرمرده فندقی جایگزین نوتلا. این هم اگه اشتباه نکنم گیاهی که ازش سماق میگیرن. اینجا هم دارن سوهان درست میکنن، یکی از سوغاتی‌های استان قم ایران که من قبلا یه ویدیو کامل از درست کردن سوهان تو کانال گذاشتم که نمیدونم دیدید یا نه، که اگه ندیدید دوست داشتید میتونید بریم ببینید. خوشمزه اینجا
این فروشگاه هم خیلی جالبه، چیزای قدیمی و نوستالژی میفروشن. یادش بخیر، من خودم چون دهه 60 این چیزا خیلی برام جالب و به قولی یادآور دوران گذشته است. آقا این رادیو نگه دار. نه کشیشش خوبه. از اینجا به بعد همونطور که بهتون گفتم اینجا داره جشنواره آش برگزار میشه. البته فقط آش نیست، شما میتونید غذاهای جاهای دیگه ایران رو هم ببینید که بریم با هم دیگه ببینیم. این بخوام توضیح بدم اونطور که نوشته داخلش بادمجان و گوجه و سیب زمینی و فلفل دلمه‌ای. این هم آش شعله قلمکاره که یکی از آش‌های قدیمی ایرانیه. حالا نمیدونم کیا این آشو دوست دارن، حتما تو کامنت ها به ما بگید. این هم کوفته تبریزیه که از اسمش مشخصه برای شهر تبریزه. یکی از غذاهای اصیل ایرانیه که از برنج و گوشت و رب و پیاز و اگه اشتباه نکنم این چیزا و حالا مواد دیگه و ادویه‌جات درست میشه. این هم میرزا قاسمیه که یکی از غذاهای شمالی ایران مربوط به استان گیلان که از بادمجان و گوجه فرنگی و
تخم مرغ و سیر و یه سری ادویه‌جات اگه اشتباه نکنم درست میشه. بهش بگو. دوستای خوبم، اینجا جا داره که ازتون تشکر کنیم بابت همه حمایتایی که از ما میکنید. حالا لازم به گفتن نیستش، ولی حقیقتا حالا این فیلم برداری و اینا، از فیلم برداریش و ادیتش و چیزای دیگه واقعا شاید بگم روزی شاید 8 تا 10 ساعت زمان میبره، ولی ما به عشق شما این کارو میکنیم و خیلی ممنونیم از کامنتاتون. واقعا انرژی و انگیزه زیادی این کامنتاتون به ما میده و واقعا اگر شما یه خوردم دلتون شاد بشه با این ویدیو برای ما کافیه. خیلی ازتون ممنونیم. قیمت چند تا غذاها رو هم ببینیم اینجا. برگرها قیمتاشو دارم نگاه میکنم، از 75,000 تومان تا 175,000 تومنه. سیب زمینی ها هم از 65 تا 170 که به دلار بخوام تبدیل کنم با دلار 54,000 تومانی امروز میشه تقریبا از $1.30 تا $3 خورده ای.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. امیدواریم که لذت برده باشین. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.